به نام خالق هستی. باشگاه 5 صبحی ها، فصل 11. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. هدایت کشتی زندگی در امواج خروشان روزگار. بهترین و زیباترین چیزها در این دنیا را نمیتوان دید یا شنید، بلکه باید با قلب احساس کرد. هلن کلر. کارآفرین در کودکی قایق سواری را یاد گرفته بود. عاشق حس آب شور دریا روی صورت کودکانش و حس رهایی بود که شناوری در دریای پهناور به روحش میبخشید. به این فکر کرد که چرا قایق سواری را کنار گذاشته بود. در آن لحظه به این هم فکر کرد که چرا بسیاری از کارهایی که به وجودش هماهنگی میبخشد کنار گذاشته بود. و بابت این واقعیت شاکر بود که در این لحظه خاص روی قایق کوچکی شناور روی اقیانوس بی انتهای هند ذهنش تمام و کمال باز بود. شدیداً احساس زنده بودن می کرد. با خودش فکر کرد فرهنگ ما موفقیت رو با مقدار پولی که داریم، چیزهایی که بهشون رسیدیم و نفوذی که به دست میاریم میسنجه، در حالی که اگرچه آقای رایلی و سخنران هر دو موافقن که اینها همگی اهمیت دارن، من رو تشویق کردن با معیارهای دیگری کیفیت زندگیم رو بسنجم. مثلا با اتصالم به قدرت ذاتیم، با نزدیکیم با اصالتم و با سرزندگی و سلامتیم و همینطور با مقدار شادیم. این دیدگاه خیلی بهتری به موفقیته. اینکه آدم هم در عالم بیرون موفق باشه و هم در عالم درون به آرامش برسه. زمانی که در سمینار سخنران گذرانده بود و روزهایی که در این جزیره بکر در کنار مردی که هنوز برای صبح بخیر گفتن به یکدیگر وقت می‌گذاشتند، به غریبه ها لبخند می‌زنند و گرمای واقعی در رفتارشان نشان می‌داد سپری کرده بود. رفته رفته تغییرات بزرگ و کوچکی در درکش از ذات حقیقی یک زندگی بهره‌ور، کامیاب و ارضا کننده ایجاد می کرد. کارآفرین متوجه شد که کم کم دارد از حالت ماشینی دور و به حالت انسانیش نزدیکتر می شود. دیگر اجباری برای چک کردن موبایلش احساس نمی کرد. یادش نمی آمد هیچ وقت دیگری اینقدر خلاق و نسبت به معجزات زندگی هوشیار بوده باشد. هیچ وقت چشمش اینگونه به روی الطافی باز نبود که یک روز جدید روی سیاره زمین با خودش می آورد و در هیچ زمانی به این اندازه از زندگی شاکر نبود، یا حداقل به یاد نمی آورد که بوده باشد. بله، به معنای واقعی کلمه بابت تمام چیزهایی که تجربه کرده بود احساس شکرگزاری می کرد. متوجه شد که سختی‌های زندگی به استقامت، بصیرت، علاقه‌مندی و داناییش افزودند. کم کم درک کرد که یک زندگی مسحور کننده با رنگ‌های بدی رد زخم‌هایی هم روی خود دارد. به خودش قول داد چالش رخ داده با سرمایه گذاری‌هایش را برای افزایش درجه شهامتش به کار ببندد. اقدام شرکا برای غضب شرکتش می توانست به سادگی سطح تعهدش را به شرکت ارتقا دهد و باعث شود او از قهرمان ذاتیش دفاع کند. قهرمانی که حال می دانست همه ما انسان‌ها زیر لایه‌های ترس، تزلزل و محدودیت‌هایی که به مرور در خودمان انباشته ایم
در درونمان داریم. رفتار شرکا غیر قابل اعتمادش فقط منجر به شجاعتر، بهتر و نجیبتر شدنش می شد. غالب اوقات یک نمونه بد خیلی بهتر از یک نمونه خوب به ما یاد می دهد دلمان می خواهد به چه کسی تبدیل شویم و در دنیایی که بسیاری انسانها قلبهایشان سخت شده بود و ارزش حقیقی خود را گم کرده بودند، با خودش عهد کرد باقی روزهای عمرش را اسوه تعالی، انعطاف پذیری و مهربانی باشد. همانطور که کارآفرین و هنرمند قایق کوچک چوبیشان را روی آبهای به زلالی کریستال دور مرجانهایی که اگر با آنها برخورد می کردی می توانستند خیلی بیرحم باشند پیش می راندند و از ساحلی که میلیاردر درس صبحگاهی را بهشان تعلیم داده بود دورتر می شدند. کارآفرین چشمش به جایی افتاد که میلیاردر پیشنهاد داده بود او و عشق جدیدش در آنجا به تفریح بپردازند. همچنین مهر و محبت رو به رشدی نسبت به مرد هیکل درشتی که کنارش نشسته بود در خود احساس می کرد. اگرچه آنها از دو دنیای کاملا متفاوت آمده بودند، احساسی که به هم داشتند غیر قابل انکار بود. انگار دو کهکشان به هم برخورد کرده بودند و اگرچه روش‌های عملکردشان متفاوت بود، مشابه سازگاری بینشان را قبلا هرگز تجربه نکرده بود. مادرش زمانی به او گفته بود اگر آنقدر بختت بلند باشد که در طول عمرت 2 یا 3 بار عاشق شوی، کاری کن داستانشان حسابی ارزشش را داشته بود. قدرت‌های هنرمندانه همقطارش از نظرش دلفریب بود. اشتیاق هنرمند برای رسیدن به تعالی در زمینه حرفه‌ایش به نظرش جذاب می آمد. جسارت‌های هر از گاهش کارآفرین را به چالش می‌کشاند. حس بذل‌گویی‌اش سرگرمش می‌کرد. شفقت آشکارش تحت تاثیر قرارش می‌داد و چشم‌های تیره‌اش قلب این دختر را ذوب می‌کرد. حین اینکه کارآفرین بادبان را تنظیم و قایق را حول بویی هدایت می کرد که توسط ماهیگیران سحرخیز روی آب قرار داده شده بود، هنرمند گفت اومدن به اینجا و دور شدن از باقی چیزها ایده خوبی بود. واقعاً یه زنگ تفریح وسط آموزش هامون نیاز داشتیم. اطلاعاتی رو که داریم یاد میگیریم. خیلی دوست دارم. خیلی از آقای رایلی چیز یاد گرفتم. پسر، این مرد یه جواهره. منتها سرم از اطلاعات پر شده. میخوام برای مدتی اصلاً فکر نکنم. میخوام واسه خودم تفریح کنم و از زندگی لذت ببرم. اینجا بودن با تو حس خاصی برام داره. کارآفرین حین اینکه موهایش اسیر پنجه باد و چشمهای براقش روی سطح آب مقابلش قفل بودند خیلی ساده جواب داد ممنون. هنرمند با خودش فکر کرد از روزی که توی سمینار باهاش آشنا شدم اینقدر خوشحال ندیده بودمش. دستش را انداخت دور شانه کارآفرین، اما او مقاومتی نشان نداد و در آن قایق رنگ روشن که بیشتر در دل اقیانوس پیش می رفت آرام نشست. مدتی بعد جزیره کوچکی که به قصدش می رفتند در میدان دیدشان ظاهر شد. کارآفرین گفت تیم آقای میلیاردر برای پیکنیکمون حسابی تدارک دیدن. نظرت چیه؟ توی منطقه کم عمق اون قسمت لنگر بندازیم و روی شنهای سفید ساحل جزیره ناهار بخوریم. جزیره سوای مرغان دریایی خوشخوراکی که بالای سرشان پرواز می کردند و برخیشان هنوز ماهی زنده از منقارهای باریک زردشان آویزان بود، متروک به نظر می آمد. یک
لاک‌پشت غولاسا هم جوری روی خط رطوبت زده ساحلی راه می رفت که انگار حاکم جزیره است. هنرمند جواب داد: خوبه، با پیشنهادت موافقم. بعد خیلی بی تظاهر پیراهنش را درآورد و با شیرجه‌ای آب را به اطراف پاشید. غذای لذیذی که آن دو خوردند شامل میگوی کبابی تند و سالاد انبه تازه بود، با یک تکه بزرگ پنیر پیکورینو که صبح همان روز از ایتالیا وارد شده بود. برای دسر هم مخلوط هندوانه، آناناس و کیوی داشتند. همانطور که غذا می‌خوردند و در خلوتگاه این جزیره آرام کسب آرامش می‌کردند، کارآفرین درباره آرزویش برای پایه‌گذاری یکی از بزرگترین شرکت‌های دنیا با هنرمند حرف زد. برای هنرمند از اشتیاقش برای ساختن یک امپراتوری بزرگ و بعد شاید بازنشستگی در یکی از مناطق روستایی ایزا گفت. همچنین رازهای بیشتری درباره کودکی دردناکش برایش فاش کرد، از طلاق ناجور والدینش گرفته تا آسیب عمیقی که بعد از خودکشی پدر عزیزش تجربه کرده بود. با جزئیات درباره روابط احساسی حرف زد که در آنها شکست خورده بود و همینطور توضیح داد که چطور این شکست‌ها باعث شده بودند بیشتر روی کارش تمرکز کند و در مواقعی که روی پیشبرد تجارتش کار نمی‌کرد چه تنهایی بزرگی روی قلبش داشت. هنرمند در حالی که با لذت تکه‌ای هندوانه گاز می‌زد متفکرانه گفت: اونها شکست عاطفی نبودند، تجربیاتی بودند که تو رو به کسی که الان هستی تبدیل کردند. درسته و من واقعا از این شخصیتی که داری خوشم میاد. و همان موقع خیلی رو راست اضافه کرد: اصلاً من عاشقت شدم. کارآفرین گفت: چرا اینقدر طولش دادی تا این رو بگی؟ هنرمند اعتراف کرد: نمیدونم. مدت زیادی بود که اعتماد به نفسم تحلیل رفته بود، ولی بعد از شنیدن حرفهای سخنران در سمینار، آشنایی با تو، حس کردن ارتعاش بینمون و اومدن به این ماجراجویی دیوانه‌وار و در عین حال خارق‌العاده، نمیدونم، اینها باعث شد خودم رو بیشتر باور داشته باشم. گمونم تمام اینها داره کمکم میکنه که دوباره به زندگی اعتماد کنم. اینکه آدم یک بار دیگه در قلبش رو به روی یک نفر باز کنه حس عالیه. امروز بعد از ظهر باید نقاشی بکشم. یه حسی بهم میگه این یکی کار خاصی عذاب در میاد. کارآفرین مشوقانه گفت: آره، باید این کار رو بکنی. منم حسش میکنم. تو قرار خیلی موفق بشی. یک نقاش اسطوره‌ای واقعی. و بعد از مکسی طولانی اضافه کرد: در ضمن منم دوست دارم. عشق و احساسی که در آن لحظه بین اون دو نفر عضو باشگاه 5 صبحی ها برقرار بود، یک باره با صدای بلند موزیک هیپ هاپ مختل شد. الان که تا اینجا اومدی، من رو لایک و کانال رو سابسکرایب کن تا از بقیه کتاب‌های مفید جا نمونی. چیزی توی آب دیده میشد که به شکل خیره کننده‌ای سریع حرکت میکرد. کمی زیگزاگ رفت و بعد مستقیم به سمتشان آمد. خیلی زود مشخص شد که این مهمان ناخوانده پر سر صدا کیست. استون رایلی، سوار بر یک جت اسکی تقویت شده با یک کلاه سیلند روی سر که با تسمه زیر چانه‌اش تثبیت شده بود. بله، یک کلاه سیلند، و اگر از نزدیک نگاه می کردید نماد جمجمه و استخوان ضرب در را روی آن می دیدید، همان که روی پرچم دزدان دریایی قرار دارد.
خیلی زود او هم قدم روی ساحل بکر گذاشت، به دو عاشق جوان ملحق شد. میگو و سالاد انبه خورد و تکه های میوه تازه را با اشتهای زیاد لمباند. بعد دستهای کارآفرین و هنرمند را در دست گرفت. این مرد واقعا عجیب و غریب بود و قهرمان ترین انسانی که آنها به عمر خود دیده بودند. در همان حین که میلیاردر رقص همیشگیش را اجرا می کرد، کارآفرین و هنرمند به یکدیگر نگاه کردند. آنها سر جنباندند، کف زدند و سرخوشانه خندیدند. میلیاردر در حالی که جت اسکیش روی آبهای کم عمق شناور بود، در میان ولوم بالای موزیک فریاد زد: رفقا، من هم دلم براتون تنگ شده بود. امیدوارم از نظرتون ایرادی نداشته باشه که من هم به پیکنیکتون ملحق شدم. در حالی که غذا توی دهانش بود حرف میزد. بعد هم بی آنکه منتظر جواب بمونه ولوم موزیک رو بالا برد و شروع کرد به همخوانی با ترانه. با سطح انرژی در حد یک ژنراتور پرسید: آهنگ خفنیه نه؟ هنرمند به طور غریزی جواب داد: بر منکرش لعنت. و خیلی زود حرفش را تصحیح کرد: منظورم اینه که دقیقاً همینطوره. سه هم قطار باقی آن بعد از ظهر به یاد ماندنی را به شنا، آوازخوانی، رقص و حرف زدن گذراندند. آن شب میلیاردر مراسم شام فوق‌العاده‌ای روی ساحل جلوی خانه‌اش ترتیب داد که با مشعل‌های بلند، فانوس‌های شیری رنگ و هزاران شمع نورافشانی می‌شد. میز چوبی طویلی با زیباترین رومیزی، سینی‌های حاوی غذاهای لذیذ را روی خود جا داده بود. سخنران هم در این ضیافت ظاهر شد و حکایت‌های زیادی با میلیاردر تعریف کردند و کمی بعد تعدادی از دوستان آقای رایلی آمدند تا طبل بونگو بنوازند، غذای عالی بخورند و شراب اعلی بنوشند. حتی خدمتکاران فوق حرفه‌ای و بسیار مهمان نواز هم تشویق شدند تا به مهمانی ملحق شوند. همه چیز به غایت سورئال بود و همینطور خاص. برای یک لحظه کارآفرین به ارزش این شب اندیشید و به یاد نقل قولی افتاد که پدرش روی در یخچال خانهشان چسبانده بود. جمله‌ای بود از دیل کارنگی، نویسنده زمینه خودسازی، که می گفت: یکی از غم‌انگیزترین چیزهایی که درباره ذات بشر می دانم این است که همه ما زندگی کردن را به تعویق می اندازیم. همه ما رویای باغ روزی را در افق داریم، به جای آنکه از تماشای روزهایی لذت ببریم که همین امروز بیرون پنجره خانه‌مان باز شده‌اند. کارآفرین با خودش لبخند زد. می‌دانست که دیگر قرار نیست زندگی کردن را به تعویق بیندازد. او نه تنها عاشق مرد خوبی شده بود، بلکه داشت اشتیاقی وافر برای خود زندگی را تجربه می‌کرد. در ساعت 5 صبح روز بعد صدای هلیکوپتری سکوت و آرامشی را که تنها در آن ساعت از روز خود را نمایان می ساخت برهم زد. کارآفرین و هنرمند مطابق وعده‌ای که به میلیاردر داده بودند روی ساحل حاضر شدند. دست یکدیگر را محکم گرفته و منتظر درس بعدی او بودند، اما اثری از میلیاردر نبود. یکی از دستیارهای میلیاردر با پیراهنی اتو کشیده به رنگ آسمان، شلوارک برمودای مرتب و اتو خورده گوجه‌ای و صندل‌های قرمز بدو از خانه دولتمند خارج شد. با لحنی مؤدبانه گفت: بونزوخ، آقای رایلی درخواست کردند که شما رو تا پد اسکورت کنم. ایشون براتون هدیه بزرگی در نظر گرفتن.
ولی باید عجله کنید. خواهش میکنم، چون از لحاظ وقت در مضیقه‌ای. ستایی روی ساحل دویدند. مسیری مالرو را از میان درختان انبوه پشت سر گذاشتند. از کنار باغچه سبزیجاتی با تابلوهای چوبی که نقل قولهایی از راهبران مشهور روی خود داشتند و یکیشان هم می گفت متجاوزین به این باغچه به کود تبدیل خواهد شد، رد شدند و در آخر به علفزار وسیع هرس شده ای رسیدند. در مرکز این علفزار هلیکوپتر براقی قرار داشت که پره‌هایش در برابر اولین انوار صبح در گردش بودند. خلبان داخل هلیکوپتر دیده میشد. او عینک خلبانی، کلاه بیسبال لبه صاف مشکی و یونیفرم تمام مشکی به تن داشت. وقتی سرنشینان وارد هلیکوپتر شدند، خلبان حرفی نزد و فقط با کنترل‌های داخل کابین ور می‌رفت و مشغول علامت زدن چک لیستی شد که روی کلیپ بوردی با نوشته قرمز برخیز و بدرخش تا از بیچارگی زندگی در حد متوسط رها شوی چسبانده شده بود. یک صورتک خندان زیر آن خط نوشته به چشم می آمد. کارآفرین مشتاقانه به خلبان گفت صبح بخیر. آقای رایلی کجان؟ خلبان جواب نداد. دکمه ای را فشار داد، شستی را کشید و یک تیک دیگر روی صفحه سفید زد. دستیار حین تنظیم کردن کمربندهای ایمنی و قرار دادن هدست روی سر دو مهمان مخصوص گفت موفق باشید و پرواز ایمنی داشته باشید. هنرمند که داشت به قالب مرد عصبانی قبلیش وارد می شد پرسید ما کجا داریم میریم؟ جوابی نیامد. در با صدای تاپی بسته و با صدای تلقی قفل شد. صدای موتور هلیکوپتر بالا گرفت و سرعت دوران پره ها بیشتر شد. پره ها صدای ووش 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 می دادند. خلبان که گویی در خلسه‌ای پر آرامش قرار داشت و مطمئناً هیچ حالت دوستانه‌ای نداشت، اهرم کنترل را فشار داد. هلیکوپتر از روی علفزار بلند شد. ناگهان به طرزی غیر منتظره و به مقدار زیاد به سمت چپ خیز برداشت. بعد به حالت سقوط آزاد با سرعت به طرف زمین حرکت کرد و یک باره اوج گرفت. هنرمند فریاد زد این فاجعه است. چه خلبان بیکفایتی، ازش متنفرم. کارآفرین جواب داد فقط نفس بکش، درست میشه. خودش آرام، محکم و مطمئن به نظر می آمد. تمرین‌های صبحگاهیش داشتن جواب می دادند. هنرمند را نزدیک خودش کشید. من اینجام، چیزیمون نمیشه. مطمئنم آخرش خوبه. خیلی زود هلیکوپتر در اوج آسمان بود و کاملا متعادل. کارآمد و با وقار پرواز می کرد. خلبان ساکت با دگمه ها و اهرم های کنترل ور می رفت و از قرار از این واقعیت که دو سرنشین دارد غافل بود. هنرمند حین نگاه کردن به ساعت مچی بزرگ روی مچ لاغر خلبان گفت من اون ساعت رو قبلا دیدم. با صدایی لرزان ادامه داد مثل همونیه که استون توی سمینار سخنران دستش داشت. این دیگه خیلی عجیبه. هنرمند داشت مثل یک خرس قطبی در موج گرما عرق میریخت. صدایی آوازگونه از جلوی هلیکوپتر شنیده میشد. کنترل صبحت رو در دست بگیر تا زندگیت رو ارتقا بدی. و بعد با صدای دورگه ادامه داد سلام رفقا، بونزور. ببینم از عضویت در باشگاه 5 صبحی ها لذت میبرید. وای پسر، مطمئنم عاشق این سورپرایز میشید. یک کشور دیگه برای یک درس دیگه در باب برنامه صبحگاهی راهبران اسطوره‌ای، نوابغ خلاق و مردان و زنان بزرگ دنیا. بعد سرش را کامل چرخاند و عینک آفتابی را
با حرکت تند و محکمی برداشت و آروغی به یاد ماندنی زد. میلیاردر خودمان بود. آقای رایلی با لحنی بیریا و تقریباً عذرخواهانه گفت: سلام بچه‌ها. قصدم ترسوندن شما دوتا انسان با شکوه نبود. میدونید من گواهینامه خلبانی هلیکوپتر دارم. هنرمند در حالی که هنوز مثل قماربازی که به آخرین باقی مانده ژتون‌هایش چسبیده به کارآفرین چسبیده بود گفت: اون که بله. میلیاردر ادامه داد: خیلی سال قبل گواهینامه رو گرفتم. هلیکوپتر وسیله باحالیه، اما این روزها با وجود امور کسب و کار مثل گذشته فرصت نمی کنم پرواز داشته باشم. بابت صعود سختمون عذرخواهی می کنم. گمونم باید بیشتر تمرین کنم. کارآفرین در حالی که به راحتی توی صندلی چرم راحتش لم داده بود پرسید: حالا داریم کجا میریم؟ آگرا. این جواب تکه کلمه میلیاردر بود. هنرمند پرسید: یعنی چی؟ آگرا دیگه چیه؟ میلیاردر گفت: دارم شما 2 نفر رو میبرم فرودگاه. باید در این ماجراجویی بی سابقه پیوسته در حال حرکت باشیم. کارآفرین با ناامیدی پرسید: یعنی داریم موریس رو ترک میکنیم؟ حین حرف زدن دستبندهایش از مچش آویزان شده بود و به هم میخوردند. هنرمند پرسید: پس اون چیزهایی که قرار بود بهمون یاد بدید چی میشه؟ هنوز اون فرمول 20-20-20 رو که گفتین زندگیمون رو متحول میکنه یاد نگرفتیم. شما گفتین که اون تقریباً زیربنای روش 5 صبحه. کلی منتظر یاد گرفتنش بودم. این را گفت و مشتی کف دست خودش کوبید. و تازه من خیلی از موریس خوشم اومده بود. هنوز آمادگی رفتن از اونجا رو نداشتم. کارآفرین هم به قصد موافقت گفت: من هم همینطور. گمونم قول دادید تاکتیک های دقیقی رو که بعد از بیدار شدن در ساعت 5 انجام میدید بهمون بگید. و در سمینار آقای سخنران بهمون قول دادید روش‌های افزایش بهره‌وری رو بهمون میگید تا بتونیم تجارتم رو ارتقا بدم و همینطور تعداد تکنیک بهم آموزش میدید تا ثروتمند بشم. تازه من و مرد زندگیم فقط یک پیکنیک با هم داشتیم که اون رو هم با موزیک ولوم بالا و جتسکی تقویت شدتون خرابش کردید. برای لحظاتی هیچ کس حرفی نزد و بعد آهسته آهسته تمام سرنشینان هلیکوپتر شروع کردن به زیرکی خندیدن. میلیاردر فریاد زد: راحت باشید بچه‌ها. خونه من خونه خودتونه. میتونید هر وقت دلتون خواست به موریس برگردید. همون راننده ها و همون هواپیماهای جت رو میفرستم دنبالتون و اطمینان حاصل میکنم همونقدر عشق رو از طرف من و اعضای باحال تیمم دریافت میکنید. هیچ مشکلی نیست. همیشه خوشحال میشم در خدمتتون باشم. کمی دیگر روی داشبورد تنظیماتی انجام داد و اضافه کرد: سپردم یک هواپیما روی باند منتظرمون باشه. شما 2 پرنده عاشق شاگردهای عالی بودید. کاملا درجه 1. آموزه های سخنران رو با اشتیاق و آغوش باز پذیرا شدید. هر روز صبح همزمان با خورشید بیدار و هر بار سر موقع حاضر شدید. من شاهد تمام پیشرفت‌هاتون بودم. بنابراین خواستم امروز یک هدیه عالی بهتون بدم. هنرمند شکاکانه پرسید: هدیه؟ من باید خیلی زود برگردم به استدیوی کارم توی خونه. بعد از تمام این قضایا تعدادی اصلاح و بازسازی هست که باید روی حرفم پیاده کنم و باید زندگیم رو سر و سامونی بدم. کارآفرین گفت: و منم باید سری خودم رو برسونم به شرکتم.
با ادا کردن این کلمات برخی از خطوط دوباره روی پیشانیش ظاهر شدند که البته تعدادشان خیلی کمتر از قبل از زمان پیوستنش به باشگاه 5 صبحی ها بود. میلیاردر ملتمسانه گفت هنوز نه بچه ها، هنوز نه، خواهش میکنم. الان داریم میریم به آگرا. کارآفرین اعتراف کرد. اصلا نمیدونم اونجا کجاست. میلیاردر شرح داد آگرا توی هندوستانه. دارم میبرمتون تا یکی از 7 عجایب دنیا رو ببینید و آماده بشید برای یادگیری بخش بعدی روش 5 صبح. تمام چیزهایی که تا اینجای کار یاد گرفتید حکم آماده سازی رو برای آموزه های بعدی داشته. برای ماجرا آماده باشید رفقا. حالا آماده ایم تا وارد بخش پیشرفته آموزه هایی بشیم که به شما کمک میکنه بهره‌وری، حداکثر عمل کرد، راهبری اسطوره‌ای و زندگی بلند مرتبه ای رو که دنیا رو ارتقا میده و در سطح تصاعدی تجربه کنید. آماده باشید برای دریافت عملی ترین اطلاعاتی که قرار درباره برنامه صبحگاهی سازندگان جهانی و تاریخ سازان یاد بگیرید. بهترین ها هنوز در راهند. میلیاردر هلیکوپتر را کاملا ماهرانه کنار هواپیمای جت خصوصی تر و تمیز با توربین های روشنی فرود آورد. برخلاف اولی این هواپیما سر تا پا مشکی بود، اما مثل همان جتی که 2 دانش آموز را به جزیره موریس آورده بود نوشته بود B5 ساد را به همان رنگ نارنجی پرتقالی روی دم خود داشت. میلیاردر با انرژی وافر فریاد زد بیاین بریم به هندوستان شگفت‌انگیز. کارآفرین و هنرمند هم جواب دادن بزن بریم. یکی از ارزشمندترین تجربیات این ماجراجویی خارق‌العاده همراه با استون رایلی، این دولتمند هنجار شکن، قرار بود به زودی آغاز شود. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.